صبح بخیر، روز بخیر. چند وقت پیش من یک ویدیویی دیدم، نمیدونم ویدیو کی پابلش بشه دقیقاً، زودتر میخوام ایدش کنم بذارم، از جویی دی انیمه من. اگه میشناسیدش خوبه، اگه نمیشناسیدش تو یوتیوب برید سرچ کنید. یه یوتیوبر انیمه یا انیتیوبره، کاری که منم دارم الان انجام میدم، یه سال تقریبا، که 8 سال داره فعالیت میکنه تو این زمینه. پراش کیس هم اگه ببینید یا گیاک هم اگه بشناسید میدونید که کی هستش، اگه نمیشناسیدم ببینید، کانتنت خوبی داره. من این ویدیو ازش دیدم و احیانا بعید میدونم اگه این ویدیو رو داری میبینی، thank you man، خیلی مرسی ازت، چون واقعا یعنی محتوایی که تولید میکنی من دوست دارم. البته بعید میدونم ببینی این ویدیو رو، ولی خب به هر حال یک ویدیویی درست کرده بودش، یک سری آمار داده بودم به جویی. مای انیملیست اصلیه، انیملیست سایت مای انیملیست، همونی که دیتابیس انیمه و مانگا و ناول و اینها هستش. یک آماری داده بود بهش از اینکه کشورهای مختلف کاربرایی که توی همون سایت مای انیملیست هستن به کدوم انیمه ها بیشترین نمره رو دادن. آمار کشورهای دیگر رو کاری ندارم، اما خب حرفی دارم در مورد این. آمار رو خودتون ببینید، بهتره اینطوری بگم. Look at my boys over at Iran as well. Clannad After Story, Howl's Moving Castle, and Spirited Away. Man, you Iranian folks, you definitely love your Ghibli, your wholesomeness, your wholesome anime series. I see you. I see you. You got a heart over there, Iran. همینطور که دیدید آمار ایران کلند افتر استوری بود، هالز مووینگ کاسل بود، اسپریتد اوی بود. آفرین. خب من اینو تو توییتر اول دیدم حقیقتا که یک سری از عزیزان ذوق کرده بودن، آمار دیده بودن. منم خیلی دوست دارم این آمار واقعی باشه. اگه این آمار واقعی بود چنل ویپد احتمالاً وجود نداشتش، چون گفتیم به یه بلوغی رسیده جامعه انیمه ایران که نیاز نداشته باشن که من بیام یک مسیری رو برم دقیقاً برعکس مسیر آب شنا بکنم و یک چیزی رو بچه‌ها شروع بکنم آموزش که نه، به قولی معرفی بکنم که از این حالتی که یک سری انیمه ها رو چنبره زدیم روش بریم بیرون. این نیست حقیقتش و همه ما اینو میدونیم و میخوام بهتون توضیح بدم چرا. ببینید، مای انیملیست یک سایتیه که تو ایران کامل جا نیافتاده. من تو ویدیو هم ازش اوایل که نام میبردم با انیملیست قاطی میکردم ملت. انیملیست ازش رو مای انیملیست برداشته که اوکی کول، نه ولی خب نات کول، ولی به هر حال ما انیملیست رو بچه‌ها نمیشناختن. الان خیلی از بچه‌ها بعد از اینکه من یه سری کانتنت درست کردم که توش اشاره مستقیم بهش میشد و صحبت در موردش زیاد شد، مخصوصا اون ویدیوی چرا ما انیملیست به نمره‌اش نمیشه اعتماد کرد، یه سری بچه‌ها رفتن اکانت باز کردن. خیلی محدودتر بودن کسایی که تو ما انیملیست و همین الان هم خیلی محدودن، البته خیلی محدودن. و کسانی که اونجا بودن مثل تیوی تایم، کسایی که نمیدونین هنوز، الان بعضن من الان میتونم نشونتون بدم رو صفحه صرفا تاریخ جوین شدنشون تو یه چیز، بعد اون ویدیوها بعضن جوین شدن، یعنی تا اون موقع نیومده بودن ما انیملیست استفاده نمیکردن. در نتیجه و حالا این یه بحثشه که ما انیملیست رو ملت نمیشناسن تو ایران، مخصوصا قشر نورمی به قولی، یا کسایی که مثلا با ناروتو نمیدونم صرفا چه اینطوری نگاه میکنن و بیشتر از اون جلو نرفتن. یک نکته دیگه در مورد ما انیملیست از قبل اینکه اینجا رد شیم بریم، ببینید ما انیملیست به همین دلایلی که من گفتم یک سری افرادی استفاده میکنن که کانتکت با جامعه انیمه جهانی اکثرا داشتن یا رفتن گشتن و با این سایت آشنا شدن. این افراد بعضا ما میگیم به اصطلاح دوز کالچرشون بالاست، من اف کالچر یا ویمن اف کالچر. این افراد وقتی من اف کالچر ویمن اف کالچر باشن منطقی که لیست این شکلی بشه. و خب کاش یک جامعه آماری دقیق تری میذارن از تعداد افرادی که رأی دادن. خیلی من مطمئنم خیلی آمار کسایی که رأی دادن پایینه، مطمئنم، شک ندارم. ای کاش ما انیملیست این آمار رو میدادش، ای کاش این آمار رو میداد. مسئله بعدی، چرا ما میدونیم که آمار درست نیستش؟ تو جامعه انیمه ایران بودید دیگه، تو همون گپ یا چت ما انیملیست برید، ما انیملیست برید و نظرات ملت رو ببینید، نظرسنجی ملت رو ببینید، برابر که میگن بهترین انیمه ها چی ان. هیچ کدوم از اینا توش نیست، میدونید خودتونم هیچ کدوم از اینا توش نیست. خیلی چیز بدیه ولی خب نیست. این سلیقه جامعه انیمه ایران. میریم سایت خود انیملیست، میخوایم به نمره ها نگاه کنیم. بلک کلاور تقریبا 9 نمرش، کیمیتسو نو یایبا 9 خورده ایه. اوکی، بازدیدای عجیب غریبی هم بعضا دارن، یعنی شما نگاه میکنید میبینی پر بازدیدترینان باز همینان. سیزن 2 وان پانچ من نمرهشو چند دادن اینجا؟ و یک چیز عجیب تری که من اینجا دیدم تو این لیست، سیزن 2 توکیو گول ری یا ره 8.5. I'm going to commit seppuku!
بخش نظرات. توکیو غول خیلی باحال، یه انیمه شاهکاره به تمام معناست. هر 4 تا فصلش عالیه. پادشاه یک چشم. من واسه همین دارم میگم و این نظرات ادامه دارن. و جدا از اون یک سری به اینستاگرام پیجای فارسی اگه بزنید، مثلا بزرگتریناش چیزی یاد میبینید. پراویس نیورلند، کیمیتسو نو یایبا، دارلینگ این د فرانکس. آره، دارلینگ این د فرانکس تو ایران محبوبه. اینا چیزی که تو ایران میبینید که ملت خیلی دوستشون دارن. شما نمیتونی بیای کل اون کامیونیتی که اصلا دسترسی به ماین نمی‌رسن دارن فاکتور بگیری و میگم این سری عزیزان تو توییتر خوشحالی کردن. خوشحالی کنی که شت ما چقدر سلیقه‌مون خوبه. نه، این سر زیر برف کردنه و زیبا هم نیستش. کل حرف من این بود، این آمار درست نیست و خودمونم اینو خوب میدونیم و چراش هم خوب میدونیم. اینا دلایلی بود که من آوردم، دلیل دیگه هم اگه داره که خب نایس. جوی جان، حقیقتا باز میگم من خیلی دوست دارم که آمار درست باشه. خیلی دوست دارم و تو این یک سالی که من شروع کردم هدفم این بوده که آمار حداقل چیزی که الان هست در بیاد، چون آمار الان نیست وحشتناکیه. ولی بهتون بگم که این جوی رو من خیلی دوستش دارم. چند وقتیه که ویدیوشو ندیدم، حقیقتا سعی کردم نبینم ویدیوش انی یوتیوبری. و چرا؟ واسه اینکه تاثیر نگیرم موقع درست کردن ویدیوهای خودم و همین استایل خودم سر جاش بمونه. نمیخوام تاثیر خاصی بگیره، نمیخوام زیاد نگاه بکنم ویدیوهای افرادی که دارن موافقن تو این قضیه رو. کل صحبت من همین بودش. عزیزانی که فارسی زبانی رو دارید میبینید، ممنونم که میبینید. اگه دارید میبینید، نمیدونم ببینید یا نه، ساب تایتل رو برای همین گذاشتم و ممنون میشم اگه تلاشی بکنیم که این ویدیو حداقل تا یه حدی پخش بشه، چون میدونم که یک آبروی زیبای خودمون درست کردیم، ولی بالاخره یک کانتکت اگه پیدا بکنن با کامیونیتی انیمه ایران و با بروتو بین فن ها روبرو بشن، بروتو بین فن ها و افراد دیگه ای که تو این جامعه آماری که بهش استناد شد نبودن، زیاد جالب نیست و همیشه باید واقعیت ها گفته بشه، هر چقدر که دردناک باشن. قرار نیست همه چیز شوگر کوت بکنیم واسه اینکه خودمون خوشحال باشیم. کاری که من هیچ وقت عادت نداشتم بهش و سر همینم خیلی ارادت خاصی به من هستش از طرف خیلی از هیترهای عزیز. این بود کل حرف من. مرسی. شب بخیر. بقیه ویدیو هم دارن زیرنویس انگلیسی میگیرن.